درود. این قسمت میخوام چند تا از پلاگینایی که همیشه استفاده نمیشه و توضیحاتش کمه رو یه جا با هم بگم توی قسمت ششم. خب اولیش افکت فست دیست، اسمش افکت فست دیست یعنی اون دیستش یعنی دیستورت کردن، یعنی خشدار کردن از صدا. مثلا الان افکت اون رو روی لاین 11 یعنی آکوستیک نایلون گیتارمون داریم. خب بریم روی گیتار ببینیم چه اتفاقی میفته. خشدارش میکنه. بعضی جا استفاده میشه، بعضی جا هم استفاده توی میکس وکال بعضی از موزیکای ترپ استفاده میشه مثلا، یا بعضی از اینسترومنت ها. خب برش بیناریم یه دونه افکت بعدی ساوند گودایزر برای جایی استفاده میشه که اون سمپل یا چیزی که استفاده کردیم صداش ضعیفه و میخوایم اونو تقویت کنیم. مثلا این یه ساوند گودایزر بذاریم، حجم صدا رو نگاه کنیم اومد پایین، حالا بذاریم میره بالا. فقط کمک میکنه که صدای اون چیزی که بهش ساوند گودایزر اضافه کردیم بیشتر بشه. توضیحات خاصی هم نداره، همین قوی ترش میکنه همین صدا رو. افکت بعدی فست LPه. روی گیتار نایلون هم میخوام بدم فست LP رو که راحت متوجه شید. فست LP قسمت کاتافش یه کاری میکنه که قسمت زیر تو اکولایزر ضعیف تر میشه. گوش کنیم مثلا این بوده شده این. این هم میتونیم استفاده کنیم، ولی مثلا بعضی موقع مثلا میخواین تغییرات داشته باشه تو بیت، از کم به زیاد مثلا اینجوری شه، یا میتونید مثل همون روشی که توی لاف فیلتر گفتم عمل کنین، یه پترن بزنین زیرش و دکمه استارت رو بزنین و تغییرات رو اعمال کنین، یا میتونید مستقیم اینجا اتوماسیون کلیپ بگیرین تغییراتتون رو بدین مثلا از کم به زیاد. اتوماسیون گرفتن هم این کارو کرد. همین فلنگر بذار تو با پیانو بهتون توضیح بدم فلنگر رو. یه حس پیچیدگی تو صدا دست میده وقتی که فلنگر رو میزنی، یه حس پیچیدگی بهش میده، دپث عمقش رو بیشتر میکنه، عمق پیچیدگی. کار قدیمی شده از فلنگر استفاده کردن، ولی هنوز هم میتونید استفاده کنید. خب به افکت مهمتر از بقیه میرسیم که این بیشتر چرا استفاده میشه اگه بخواید میکس دقیقی انجام بدیم. مثلا من تو کریستال و
فروتی استریو انهانسر، یعنی افزایش دهنده استریو. انهانس یعنی شدت و افزایش دادن. استریو هم که یعنی استریو خودمون دیگه. یعنی استریو یعنی چی؟ یعنی اون فاصله ای که صدا از هدفوناتون داره. توی هدفون معلوم میشه، توی مانیتورینگ هم معلوم میشه. یعنی این که یه فاصله ای داره دیگه بالاخره اون صدایی که توی هدفون میشنوین. یعنی این صدا وقتی که استریوشو بیشتر میکنین فاصلهش از گوش شما بیشتر میشه، یعنی دورتر شنیده میشه. کمتر صداش شنیده نمیشه و دورتر صداش شنیده میشه. این مستقیم شنیده میشه ولی این دورتر. یه حس بهتری کلا داره وقتی از انهانسر استفاده کنیم. صدا حسش بیشتر میشه. یکم ادامهش بدیم. اینو میکونیکش میکنم. میکونیک کردن یعنی این دکمه. میکونیک کردن یعنی از همون جنس، از همون پترن یکی دیگه برامون میسازه. یعنی اگه اینو تغییرات توش انجام بدیم این توش چیزی عوض نمیشه و میتونیم متفاوت کار کنیم دیگه. خب ملودیامون رو عوض بخوایم بکنیم این خیلی به کار میره. خب برای کروس کار میخوایم یه ذره عوض کنیم. اینم میکونیکش کردیم. میتونیم یه ملودی دیگه توش بزنیم. صداش یه ذره کم میکنیم، ولوسیتیش. از گیتار هم حالا یه میکونیک میگیریم. و انجام میدیم بقیه کاراشو.
اکروس کار درام هم اضافه میکنیم اینجا. قسمت‌های بعدی اضافهش میکنیم. تا همینجا فکر کنم کافی باشه برای این قسمت.